بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت همگی شما بیننده های عزیز و بزرگوار، انشالله که خوب باشین، در هر جایی که هستین در فنای لطف الله مطال باشین. دوستان نهایت عزیز و گرانقدر، میخواهم رابطه با محبت یک حیوان با رسول الله صلی الله علیه و سلم خلاصه و فشرده صحبت داشته باشم. در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم یک آهو شکار میشه و دو تا یهودی یک آهو را شکار میکنه. در حین وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست حاضر است. با قدرت الله سبحانه و تعالی آهو به زبان می آید، صدا می زند: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، ما را از دست دو تا شکارچی نجات بده و پستان من پر از شیر هست و ما چوچه های خود را سیر میکنم و بعد برمیگردم و هر فیصله کردن در حق ما بکنم. رسول الله صلی الله علیه و سلم بر دو تا یهودی عرض میکند: من ضامن این آهو هستم، پستان آهو پر از شیر هست، چوچه هایش شیر میدهد و بعد برمیگردد، من ضامن این آهو هستم. دو تا یهودی قبول میکند حرف رسول الله صلی الله علیه و سلم را. آهو حرکت میکند به طرف چوچه هایش در دشت و بیابان میدود، این کلمه مبارک را تکرار میکند از دست خوشحالی: اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. زمانی که میرسد صدا میزند، به چوچه هایش میگوید: بیاین هرچه سریعتر خود را سیر کنین و ما شکار شده ایم، اونجا رسول الله صلی الله علیه و سلم منتظر ما هست. زمانی که این کلمه را میشنود، چوچه هایش با آهو میگوید: خیر است، ما شیر نمی نوشیم، اونجا رسول الله صلی الله علیه و سلم منتظر ما هست، شما به حالت اولیتان بری بگردین و ما هرگز شیر نمی نوشیم، چون اونجا رسول الله صلی الله علیه و سلم منتظر هست و از دست دو تا شکارچی اذیت نشن. زمانی که آهو دوباره بر می گردد پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم می آید، وقتی که انسانه را دو تا یهودی مشاهده می کند و وفاداری آهو را نگاه می کند، دو تا یهودی می گوید: وای به حال ما، الله ما را انسان خلق کرده و قدر ارزش پیامبر را ما نمی دانیم. آهو یک حیوان است، برای رسول الله صلی الله علیه و سلم ارج بگذارد، احترام میکنه و به وعده وفا میکنه، ولی ما انسان قدر این پیامبر را ما نمیدانیم. و محبت آهو با رسول گرامی صلی الله علیه و سلم هست و محبت آهو سبب میشه این دو تا یهودی ایمان می آورد، کلمه میخواند: لا اله الا الله محمد رسول الله. الله سبحانه و تعالی محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم برای همه ما نصیب بگرداند. موفق و مؤید باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.